در هر دوره‌ای از تاریخ هنر یک گرایش عمومی وجود داره و یک جریان مسلط وجود داره. مثلا در یه دوره‌ای هم گالری ها و هم خریداران آثار و هم توجه نقاشان مثلا به آبستری جلب میشه. بنابراین هم کارهای آبستری بازار داره و هم در دنیا آبستری نفوذ داره به عنوان یک مکتب مترقی و پیشرو و این اعتباری که آثار تجریدی و انتزاعی داره، این به عنوان یک ارزش میاد توی جایی مثل ایران. در ایران هم به کارهای انتزاعی و تجریدی و آبستری توجه میشه. یا مثلا در یه دوره پرفورمنس مثلا مطرح میشه، وقتی که یا چینش مطرح میشه، اینستالیشن اینا، بعد شما میبینید یک موجی از اینستالیشن میاد و اونقدر این کار به ابتذال میکشن که تقریبا یه عده خسته میشن و اون بازار یا مسدود میشه. مثلا تو مثل سینما که مثلا درام های خانوادگی، وقتی 4 تا فیلم با درام خانوادگی فروخته میشه، بعد یه یک موج درام خانوادگی مطرح میشه، یا مثلا خیانت در خانواده مطرح میشه، یا کارهای دیگه، کارهای پلیسی اینا. در ایران معمولاً اون چی که با ذوق عمومی بیشتر سازگار بوده، کارهای فیگوراتیو هدفمند بوده. یعنی ذوق ایرانی میخواسته در عین حالی که فیگور انسانی رو میبینه، ببینه که این فیگورها چه روایتی دارن از زندگی و از هستی و از حقایق این جهان. اما در کنار کارهای فیگوراتیو ما که نقاشان مهم ما مثل بهمن محصص، اردشیر محصص و کسانی از این دست، عده‌ای هم بودن که طبیعت مثلا موضوع کارشون است. مثلا تو طبیعت شما میبینید که 3 تا نقاش معروف ایرانی، یعنی محجوبی و سپهری و ابوالقاسم سعیدی، اینا درخت میکشن. در این حال که کارشان فیگوراتیو هست، ولی به طرف انتزاع میره، به طرف خلاصگی میره. کارهای محجوبی کل درختها و مجموعی از درختها در یک فضایی که سیال هست بین فیگوراتیو و آبستری مطرح میکنه. بعد سپهری به تنه های درخت بیشتر میپرزه و سعیدی به شاخ و برگ‌ها و گل‌های درخت. ولی هر کدام از اینا با یه دیدگاه خاصی نگاه میکنن. کارهای آبستری خیلی خوب هم ما در قبل از دهه 60 داشتیم، اگرچه تقسیم بندی واقعا هنر به قبل از دهه 60، قبل از دهه 50، قبل از دهه 40 اینا یه مقدار ساختگی است و مثلا به این قضیه معتقد نیستم، ولی فقط برای سهولت بحث داریم میگیم. وگرنه معتقدم که هنر زمانمند نیست. کارهایی در دهه 40 ساخته شده که هنوز برای بسیاری از هنرمندان تازه است و اصلا رسیدن به اونجا مشکل. نمونهش کاری عربشاهی از آغاز یه سری کار کرده، کارهایی که در واقع بیشتر انتزاعیه، ولی در این حال از المان‌های مثل سکه و نمیدونم حفاری و سنگ نوشته و فضاهای شهری و در واقع ساختار نقشه ها و اینا استفاده کرده و یا بهجه رسد که مثلا از ریتم طبیعت استفاده کرده ولی آبستری کار کرده. در اون جلسه قبل صحبت شد که کسانی که کار آبستری میکردن در کنار کسانی که کار فیگوراتیو میکردن وجود داشت یک شاخه از هنر در واقع مفقود شده تو ایران. یعنی نود و برهنه سازان، اینها تقریبا ناپدید شدن به دلایل خاصی، ولی
بقیه گروه ها مثل طبیعت پردازی که با چیزی که کمتری، با یه شدت کمتری ادامه پیدا کرده و همینطور کسانی که کار فیگوراتیو میکردن در کنار کسانی که کار انتزاعی میکردن بعد انقلاب هم ادامه داشته کارشان و به موازات هم دیگه رشد کردن. یه وقتی مثلا توی کارهای نوعی هنر مفهومی یا نوعی هنر خاص توی غرب مطرح شد، مثلا توی سنسیشن که برادران ساچی یا ساعتچی اینا رو اداره میکردن، اینا اومدن پاری از کارهای مفهومی تند توی نمایشگاهشون مطرح کردن. بعد ما دیدیم بعد مدت اینجا انعکاس پیدا کرد، یا گرایش به طرف فیگور که در غرب دوباره شروع شده، حالا از هایپر رئالیسم اینا عبور کرده، باز هم دوباره توی ایران مطرح شده. الان گرایش به طرف کارهای فیگوراتیو شدیدتر شده، در که یه دوره بود که کار ابسترکت می‌کردن و کارهای ابسترکت ارتباط عمیق‌تری نتوانست با جامعه هنری ما و مخاطبان ما به وجود بیاره و ناگزیر بازار خرید برگشت به طرف کارهای فیگوراتیو و خب خود اون اداره کنندگان نمایشگاه ها و گالری دارا و مجموعه دارا و اینا، اونام فشار آوردن و جهت به طرف کارهای فیگوراتیو برگشته. اگرچه توی همین قضیه فیگوراتیو هم تقلب‌های زیادی به چشم میخوره که خیلی غم انگیزه. البته اینا دیگه کاری است که یه عده میکنن و فکر میکنن که از چشم تیزبین بقیه دور میمونه، برمی‌دارن عکس میگیرن، بعد روی بوم چاپ میکنن، بعد روی اون رنگ میذارن و کارهای از این دست که همه این قضیه تقبیح میکنن و فکر میکنن که این باعث فساد نقاشی میشه، در که نه، اینا یه چیزای گذرایی هست و یه مشالاتن همیشه توی یک حرفه پیدا میشن و این کار رو انجام میدن، تاثیر چندانی هم نداره. به هر حال در ایران جریان یه وقتی به جز جریان فیگوراتیو و ابسترکت یه موج عظیمی از دهه 60 شروع شده و هنوز هم جریان مسلط نقاشی ماست و اون هم خط نویسیه. خط نویسی به دلیل اینکه هم حمایت میشه از طرف دستگاه‌های فرهنگی و سیاست فرهنگی روش تاکید داره و اینکه از طریق اون یه مقدار تبلیغات حکومتی، تبلیغات اسلامی از طریق اون پوشش میده. الان در واقع هنر مسلط ما، اون وجه مسلط هنر امروز ما، خطاطی و خوشنویسی و قضایای از قبیلی که هم بازار داره، اگرچه آرام آرام اون کسانی که کارشان اصیل هست میان دیگران عقب میزن. مثلا زنده رودی که آمده از خط یک استفاده نقاشی کرده، الان دیگه کاراش با اقبال جهانی روبروه، یا احسایی که آمده خط تبدیل که به یک نوع معماری نزدیک کرده و به یک نوع موسیقی نزدیک کرده، اونا اعتبار دارن. ولی به هر حال خوشنویسی الان وجه رایج هنر ماست و توی این هزارها نفری که نقاشی میکنن و کار گرافیک میکنن، مسلماً تعدادی در آینده شاخص خواهند بود و اگر نقاشی به همین حال روزی که هست بمانه، چون چیزی که در آینده رخ خواهد داد در هم شدن هنرها به همدیگه هست و محو شدن مرزها و به همریزی اصول و اسلوب‌هایی که قبلا باعث تشخیص هنرها میشد. قبلا یه مرزی ما میکشیم بین سینما و تئاتر و نقاشی و موسیقی، اینا الان هنرهای پدید آمده که ترکیبی از اینا هست. مثلا وقتی که ویدیو آرت اومده، ویدیو آرت بخشی از سینما هست به اضافه نقاشی، یا گاهی موسیقی و نقاشی خودش به عنوان یه ترکیب مطرحه، گاهی نور و نقاشی و چیزایی مثل نئون و اینا هستن و موزیکی که پخش میشه مجموعاً یه اثر هنری میسازه. اینی که این مرزها تا کجا میتوانند فرو بریزند و اون چه که ساخته میشه آیا همیشگی خواهد بود یا اینکه موقتیه، اینه تقریبا میشه گفت که قابل پیش بینی نیست. مثلا یه دوره‌ای بود که
مهم نبود که شما چه چیزی رو عرضه میکنید به عنوان اثر هنری. عامل اصلی حیرت انگیزی و شوکه کردن دیگران بود. مثلا توی موزه متروپولیتن یه دفعه یک سنگ بزرگ گذاشته بودن به عنوان اثر هنری. خب این توی اون سالن وسیعی که فقط همین سنگ توش بود و این سطح صیقلی زمین و دیوارهای سفید و این سنگ، ناگهان توجه ما به سنگ و زندگی سنگ، ارزش‌های حجمی سنگ و تناسبات و سایه روشن‌های سنگ جلب کرد. ما یک بار دیگه سنگ کشف می‌کردیم، اما این فقط یک بار میشه این کار رو انجام داد. اما آیا واقعا این چقدر هنره و چقدر فقط وسیله حیرت‌زاییه، یا اینکه اصالت این تا چه حده و اصلا جای این توی عالم هنره یا توی موزه مثلا جامعه شناسی یا مردم شناسیه؟ اینا اون چیزی است که آینده غربال میکنه و اینا رو یه جور تعیین تکلیف میکنه. ولی الان دیگه تقریبا هر کسی به خودش اجازه میده که هر غلطی بکنه و کار به جایی میرسه که تقریبا مشخص نمیشه که استاد کیه، متقلب کیه، شاگرد کیه. و اصلا وقتی که یارو میاد دستمال توالت این دستمال رو برمی‌داره باز میکنه و دور تا دور نمایشگاه میذاره، میگه این نمایشگاه منه، ما میریم دوچار حیرت میشیم. بعد ولی خب یه بدی بیرایی هم میگیم دیگه که مثلا این همه راه من اومدم اینجا که این دستمال توالت ببینم و این اصلا یعنی چی؟ ولی هنرمند ممکنه آدم باسوادی باشه، هر چیز مسخره‌ای رو بتونه توجیه کنه. توجیهاش تا موقعی که خودش هست و نفوذ داره، بله، به معنی که قالب تویی کرده رفت، اون اثر وقت کاربردهای دیگه پیدا میکنه. به هر حال من تصور میکنم که در سرمایه‌داری در واقع یکی از هدفهاش اینه که با هدفهای دولت هم در نهایت همسو است، اینه که هنر تا اونجا که ممکنه بی معنا بکنه یا کم معنا بکنه و جهت‌دهی یعنی رشد و تکامل ذهنیت انسانی رو یه جور مهار بکنه و پوچی و بی‌معنایی و یاوگی و اینا رو چیز کنه، برای اینکه بر مردمی که نادان هستند و به مسائل اساسی فکر نمی‌کنن و به مسائل درست فکر نمی‌کنن، حکومت کردن بر اینا آسان‌تره تا حکومت کردن بر یک ملتی که چارچشمی مواظب اوضاع و همه چی تحلیل میکنه تو ذهنش و هوشیاره و آگاهی داره و از اطلاعاتی که داره استفاده میکنه و پیش بینی کار خودش و این ممکنه به موانع حکومتی بر بخوره. مثلا سرمایه‌داری غرب استاد مخشوعی و یکسانسازی جامعه است به دلیل اینکه وقت اداره اون جوامع آسان‌تره، آشوبات اونجا کمتره، امکان بروز انقلاب و اینا از اون دوره‌هایی عبور کردن که این خطر تهدید جان می‌کرده. خب یه دوره‌ای بوده که داشته مثلا سوسیالیست توی آمریکا رشد می‌کرده، بعد با مکارتیست اومدن این مهار کردن، سینماگرای سوسیالیست، هنرمندان سوسیالیست اینا همینجور خفه کردن و یه جوری کورمال کردن و تمام شد. من وقتی با ناشران مهم آمریکایی صحبت می‌کردیم، من و دولت آبادی و سپاهانلو رفته بودیم پن نیویورک، اونجا یارو گفت که نشر تابع نویسنده نیست، نویسنده ابزار نشره. شما ببینید این عوض کرده کاره. اصلا گفت که ما نویسندگانی که در مسیر ما هستن، ما اونا رو رشد میدیم. گفتم خب این چه نوع نویسندگان هستن؟ گفت نویسندگان هستن که مردم رو سرگرم میکنن، یه ذره بالاتر از سریال تلویزیونی که ما بهشون میدیم. سریال تلویزیونی که شما رو با مسائل عادی تری برخورد بکنید، در شما اندیشه ورزی و خرد ورزی و عصیان و اینا رو پدید نمیاره. یه جور یه ابتذال رقیقی همینجور تو رگریشه آدما جریان میده، چه تو کشورهای سوسیالیستی، چه تو کشورهای سرمایه‌داری، چه تو کشورهایی که از اینا تقلید میکنن. حکومت کردن بر مردم نادان امر ساده ای تلقی میشه و اشتباهشان در اینه که میتونن مردم در نادانی نگه دارن. مردم در نادانی نمیمانن. مردم به محض اینکه فشار روشان بیاد، خود این فشار باعث حقیقت جویی میشه و
ذهن به کار میفته که چگونه برون رفتی پیدا کنن از این تنگناها. و حالا این دیر یا زود این قضیه اتفاق میفته، ولی همینا راضی هستن که این قضیه هرچه دیرتر هم میشه به سودشان هست. مهار کردن توده ها و بازی کردن با افکار عمومی، که هنرم وسط افکار عمومی قرار داره، یعنی به هر حال هنرم یکی از ابزارهایی است که با افکار عمومی سر کار داره. این چیزی بوده که در آینده وضع از این که هست بدتر خواهد بود. و الان یعنی امکانات جدیدی پدید آمده که مهار از پیش بینی آینده تقریبا ناامید میکنه. ما قادر به پیش بینی آینده نیستیم. یعنی قبل از که اینترنت بیاد، ما اینکه میلیاردها اطلاعات در اختیار ما هست و ما میتونیم از اون استفاده کنیم چیزی نداشتیم. و یا اتفاقاتی که میافتاد در دنیا در واقع ما خیلی دیر خبردار میشیم. الان در عرض چند دقیقه در سراسر جهان از این خبر مطلع میشن و این روی هنر تاثیر میذاره. این دیگه هنر نمیتونه، این هنر یه امر دیگه ابدی و ازلی تلقی نمیشه. شما ببینید بزرگترین شخصیت‌های هنری یک عصر مثل مایکل جکسون مثلا 10 سال فقط عمر میکنه، در حالی که سابقا اینا 100 سال روی آدمای در این حد نفوذ داشتن. یادم مثل الویس پریسلی و فلان حرفا، اینا زمان شهرت ها کم شده، کوتاه شده، 2 سال 3 سال 5 سال، بعد میره یه آدم دیگه میاد یه چیزی. برای اینکه حجم کمیت افزون شده. تو عالم نقاشی هم همین قضیه است. تو عالم نقاشی هم دیگه الان نمیشه هیچ هنری همه‌گیر بشه یا فقط معیار اون باشه، در حالی که یه وقتی مثلا کار رامبران معیار بوده دیگه. همه سعی میکنن که به اون نوع نگاه توجه کنن، برای اینکه تعداد خلاقان هنری کم بودن. به گمان من انفجار اطلاعات در عصر ما در عین حالی که توانا کرده ناتوانم کرده، در عین حالی که نیرومند کرده آسیب پذیرم کرده. یعنی توی عالم فضای مجازی شما میتوانید آدم‌ها رو مهم بکنید و میتوانید آدم‌ها رو نابود بکنید. تو فضای مجازی کافی که 10 تا شایعه ناگوار راجع به یه آدم از 10 سو ساخته بشه و اون شخصیت اون آدم مثلا در جامعه لکه‌دار بشه و اون قادر به دفاع نباشه. اگرچه امیدواریم که در دراز مدت اصالت‌ها و ارزش‌های واقعی جای خوش باز کنه، ولی شاید این یه امید باشه و ما ناامیدانه به این امید چنگ میزنیم. در آینده اختشاش و در همریزی اونقدر زیاد خواهد بود که در واقع مخاطبان هنر، مثلا هنر نقاشی و خریدارانش، قادر به این که این کار چقدر اهمیت داره و چقدر ارزش داره شاید نخواهند بود. و چون بازار اقتضایی داره، شما تابع اون بازار عمل خواهید کرد. شاید هم حالا این یه دوره موقتی باشه، شاید مثلا 1-2 دهه باشه، بعد افراد مجبور بشن ضوابط دقیق تری برای آثار هنری عرضه کنن. همونجوری که وقتی که آبسله به حدی رسید که دیگه هر کسی با کار آبسله خودش گفت که این هنر هست و بسیار از اون بی‌ارزش بود، آرام آرام به طرف نوعی هنر قدیمی رفتن که توش مهارت فنی، توش استادی عرضه کار، توش تخیل و تفکر اهمیت بیشتری داشت. و حالا البته ما چون اینجا در خارج از گردونه سریع تمدن جهانی هستیم، اینجا آرامتر این قضایا پیش میاد و میشه براش چاره اندیشی کرد. چاره اندیشی به معنی نیست که جلوی چیزی بگیریم، چون جلوی هر کاری حتی غلط هم باشه بگیریم سانسوره. ما باید راه رسیدن به چیزهای درست هموار کنیم، نه اینکه جلوی کارو بگیریم. ما حق نداریم مثلا یا کسی کار الفیه شرفیه تو نقاشی عرضه میکنه، کارهای مبتذل عرضه میکنه، بگیم که این کار قدغن، این اصلا سانسوره. اما همین کاری که متأسفانه در مورد چیز کردن، کار مدیری کردن، در حاشیه پزشکان آمدن امضا کردن که این اثر پخش نشه، این توهینه. شما بستید بذارید این کار پخش بشه، این یه نوع انتقاده، انتقاد طنزآمیزه، هیچ ایرادی هم نداره.
شما با عملتان نشان بدید که این کارها اونقدر جدی و دقیق نبوده و شما نتوانستید نشان بدید، فقط جلوی این کار گرفتید و این کار زشته، این سانسوره. و هر نوع سانسوری، حتی اگر بنده به عنوان نویسنده یه روزی بیام اصرار بکنم که جلوی کارهای مبتذل فلان نویسنده گرفته بشه، همونقدر مضحکه که حالا دیگران میان راجع به کارهای ما این فشار میذارن. خلق اثر بعد آزادانه انجام بشه، حتی اون آدمی هم که کاغذ توالت میاره میذاره تو نمایشگاه اونم بعد بیاد بذاره. اما اینکه مردم چقدر اون میرن میبینن و چقدر آگاه هستن که بتوانن قضاوت کنن و داوری کنن و ارزیابی کنن، اونجاست که ما مشکل داریم. ما باید سطح آموزش هنری، سطح فرهنگ مردم ببریم اونقدر بالا که عملاً این سریال های مسخره تلویزیون نبینن، عملا این نمایشگاه های احمقانه نبینن، عملا این همه آدم بی ربطی که به عنوان نقاش مطرحن که فقط اقوامشان تابلوهاشون نمیخوان شب اول نمایشگاه و این حس میکنه که کار ما همش فروش رفته و راست هم میگه بیچاره. ولی مخاطبان ما متاسفانه ابزار شناخت هنری در اختیارشان قرار نگرفته. ما هیچ وقت نمی‌دونیم مردم خودمون متهم بکنیم که اینا نادانن. مردم بسیار دانا هستن، ولی باید بهشون دانش داد، باید بهشون آگاهی داد. اون دانش در اختیارشون اومد، ما ندادیم. الان همین کاری که به گمان من به عنوان حسن ختام بگم، این کاری که الان زیباسازی شهر تهران کرده که تابلوهای موزه را آورده در خیابان تهران گذاشته، این کار درخشان درجه یکه، ولی این باید تداوم داشته باشه و شکل‌های دیگه داشته باشه. که من این قضیه توی برلین دیدم که سمبل برلین که خرسه، مثلا صدها خرس با صدها رنگ و شکل آوردن مجسمه‌اشو تو خیابان گذاشتن. مردم میامدن دست می‌زدن به اینا، لمس می‌کردن، عکس یادگاری می‌گرفتن، نگاه می‌کردن، دقت می‌کردن و این اثر هنری بود. و این مردم، اگر مردم به موزه نمیرن، موزه رو یه جوری بیارن تو مردم و اینا وظیفه از آموزش پرورش شروع میشه، بعد میاد تو دانشکده‌های هنری. و البته این در جایی میسر هست که آزادی اندیشه، آزادی بیان و آزادی قلم موجود باشد. و السلام علیکم.